خب دوباره اومدیم با یه قسمت از معرفی گوهر سنگ ها، ارزش و آنالیز و قیمت دلاری. این قسمت در مورد ژئود ها هستش، در مورد ژئود آمیتیس که قبلا توضیح دادم. قسمت تمام ژئود هایی که حالا وجود داره و ارزش گذاری شده توضیح میدم. سلام و درود خدمت تمام عزیزان و سروران گرامی. خب بریم سراغ ژئود ها. در قسمت بالا نمونه ها رو گفته: ژئود های آمیتیس، ژئود سلتیت، ژئود مرجانی، ژئود های کوکوک و سپتاری و ژئود جویا ژئودز. در مورد ژئود آمیتیس توضیح دادم، به خاطر تایم ویدیو خیلی نشه کوتاه یه نمونه رو توضیح بدم. ژئود آمیتیس بنفش 22 اینچ با پایه فلزی، آمیتیس و کلسیت، و اینکه مکان استخراج اوروگوئه، اندازه هم که گفته 22 اینچ، عرض 19 و عمق 6.5، ارتفاع هم 3 و 4 از روی پایه، وزنم 85 پوند، $3950 هم ارزش گذاری شده. ژئود آمیتیس گوهر زیبا که با کوارتز هم ترکیب شده. اینم خود نمونه و توضیحاتی که در مورد این گوهر گفته قبلا توضیح دادم تو ویدیو قبلی، دیگه خیلی در مورد این گوهر توضیح نمیدم. بریم سراغ ژئود بعدی، ژئود مرجانی فسیل شده عقیق کاری، گونه ناشناخته، سنش هم گفته 25 تا 32 میلیون سال، مکان استخراج ساحل غربی فلوریدا، اندازه 12.5 در 5.5 اینچ در 15.2، ارزش هم $995 قیمت گذاری شده. این هم خود نمونه، شکلش نگاه کنی، یک مرجان فسیل شده که ترکیبی از ژئود و مرجان. توضیح هم داده در مورد این ژئود. این هم نمونه های مرتبط: فسیل کروگزام و مرجانی $1995، تخم مرجان فسیلی $145 و کوارتز طبیعی $1450. این هم نمونه های مرتبط با این ژئود. نه عکس خودش از نمای نزدیک و طرح و نقش گوهر. بریم سراغ بعدی، ژئود 11.2 اینچی سپتارین، تخم اژدها، کریستال های سیاه، گونه این نمونه سپتارین با کلسیت سیاه ترکیب شده و سنش هم به دوره ژوراسیک میانی تا پسین برمیگرده. منطقه استخراج ماداگاسکار، اندازه ژئود 7.6 در 11.2، وزنش هم 25 پوند وزن این گوهر هستش. خیلی این نمونه زیبا و ارزشمنده و جلا و صیقلی هم که خورده به زیبایی این گوهر افزوده. ارزش این گوهر $495 و توضیحاتی که در مورد این ژئود گفته: ژئود سپتارین صیقل داده شده که از منطقه بتسیکا در ماداگاسکار جمع آوری شده، حفره تو خالی که پر از کریستال های کلسیت سیاه درخشانه. ژئود در کل حفره های تو خالی و اغلب کروی که درون سنگ ها حالا با کریستال، کوارتز و مواد معدنی کنار هم به وجود میاد ژئود گفته میشه و جایی هم تشکیل میشه که حفره تو خالی باشه. حالا یا سنگ های آتش فشانی طی میلیون ها سال مواد معدنی در اون مکان جمع آوری میشه و طی میلیون سال کم کم تشکیل میشه. خب بریم سراغ نمونه بعدی، گره سپتاریایی 5.7 اینچ صیقل داده شده و پر شده با کریستال های سپتارین، نوع گونه سپتاریان
سنش هم که برمیگرده به دوره کرتاسه. مکان جمع‌آوری این گوهر یوتا و اندازه 4.5 در 3.3 اینچ در 5.7. ارزش گوهر سپتاریان این نمونه $395 ارزش گذاری شده و این هم نمای نزدیک این گوهر، بلورهای شفاف و خیلی زیبا به وضوح مشخصه. ببینی توضیح هم در مورد این نمونه گفته، توضیحات و صیقلی که خورده و برشی که خورده خیلی زیباست. بیشترین یا فراوانترین ماده معدنی که حالا داخل ژئود پیدا میشه آمیتیس، کلسید، پریت، باریت، سلسیت و کلسیدونی یا همون عقیق که بیشترین نمونه از این نمونه ها هستن. و بیشترین جایی که حالا این ژئودا یافت میشه توی سنگ های آتشفشانی در سراسر جهان، اغلب جاهایی که حالا مناطق آتشفشانی باشه یافت میشه. خود ایران هم بیشترین ژئودی که یافت میشه ژئود آمیتیسه و بیشترین کشوری هم که ژئود دارن یوتا، ایالت میسوری، آیووا، ایلینوی و جنوب برزیل، اوروگوئه، مکزیک و حتی ایران. البته کشور خودمون مشهد، لرستان این مکانها بیشتر داره. و توضیحاتی هم که در مورد این گوهر گفته و این هم نمونه‌های مرتبط با این گوهر و برش هایی که خورده و ارزش گذاری هایی که شده. خب بریم یه نمونه دیگه هم ببینیم. ژئود سلستین یا همون سلستیت پر شده با کریستال 2.75 اینچ از ماداگاسکار. رنگ و ترکیب رو ببینین. مکان استخراج ساکوانی، ماداگاسکار و اندازه گوهر و قیمت هم $375 ارزش گذاری شده. یک ژئود سلستین از ماداگاسکار، ارز 2.75، وزن آن کمی بیشتر از 27 پوند، در یک حفره عمیق از کریستال های بزرگ و زیبا با رنگ آبی. رنگ آبی آسمانی زیبایی هم داره. توضیحاتی که گفته مواد معدنی تشکیل شده و نمونه های مرتبط رو ببینید. قیمت های مختلف. برش ژئود سلستین 5.7 $69. خوشه کریستالی کلسیت $149 و این یکی هم $85. نمونه ها خیلی زیادن و در رنگ ها و اندازه های مختلف و قیمت های مختلف. بریم نمونه بعدی رو ببینیم. این نمونه ها فروخته شده. البته نمونه مرتبط با این هم هست. ژئود تخم اژدها سپتاریان 8.8 اینچ، کریستال های سیاه و زرد و طرح و نقش صیقلی که خورده، ترکیبی از سپتاریان و کلسیت. سن گوهر برمیگرده به ژوراسیک میانی و مکان استخراج ماداگاسکار. قیمت هم که چون فروخته شده قیمت برای این نمونه نذاشته. البته نمونه های مرتبط اینجا ارزش گذاری شده 2.8 اینچ $29 و 3.75 اینچ $49 و اینجا هم هست چند تا نمونه دیگه. بریم نمونه بعدی رو ببینیم. ژئود سپتاریان تخم مرغی پر شده با کریستال های کلسیت 4.9 اینچ. سنش برمیگرده به کرتاسه. مکانم یوتا. اندازه هم 3 اینچ در 4.9. ارزش گوهر $345 ارزش گذاری شده. نمونه زیبا ولی خیلی کوچیک، ارزش بالایی هم داره. نمونه خیلی کمیابه و تعداد کمی
یافت میشه. هر جایی هم گیر نمیاد نمونه. اینا هم نمونه های مرتبط و برش خورده از سپتاریان. $395، $365، $75 و اینجا هم که $85. بریم نمونه بعدی رو ببینیم. ژئود سلستین اندازه 5.6 اینچ. ماداگاسکار اندازه هم که اینجا گفته. قیمت هم $85 ارزش گذاری شده. یک برش ژئود سلستین زیبا از ماداگاسکار جمع آوری شده همراه با پایه نمایش اکریلیک. یک ماده معدنی متشکل از سولفات ماده تمایل به تشکیل استرانیسیم کریستال های جذاب و خوششکل را دارد که اغلب در داخل ژئودها یافت میشه. یکی از منابع اصلی سلستین رسوبات سواحلی شمال غربی ماداگاسکار. این منطقه معروف ماداگاسکار که از سال 1967 کشف شده سالانه حدود 15 تن از این ماده را تولید میکنه. این نمونه های مرتبط و قیمت های بالا. بلورهای سلستین $295. این هم که کوارتز دودی براق و ترکیبی از اکسینیک آهن $1750. بریم نمونه بعدی رو ببینیم. ژئود آمیتیس صورتی، رنگ صورتی درخشان 2.8 اینچ. معدن آرژانتین. دسته‌بندی دستای کریستال دسته‌بندی شده. ترکیباتی از ژئودها و کریستال های آمیتیس 2.8 اینچ. $45 هم ارزش گذاری شده. کشف زیبا از آرژانتین که شامل بلورهای آمیتیس صورتی واقعی که از معدن چویک جمع آوری شده. این هم یه نمونه کمیاب و با ارزش و این هم نمونه های مرتبط با این گوهر. ژئود کوکوک 3 اینچ با کریستال های کلسیت، گونه کلسیت. مکانم میزوری. اندازه گوهر 3 اینچ. دستبندی جز گروه ژئودها به حساب میاد. $35 هم ارزش گذاری شده. اینم خود گوهر و توضیحاتی که در مورد این گوهر گفته. و این هم نمونه های مرتبط. خوشه کریستالی شیشه‌ای کلسیت همراه با دولومیت $29. ژئود کوکوک 3 اینچی با کریستال های کلسیت $29 و اینجا بلورهای کلسیت همراه با دولومیت روی پریت قرار گرفته $29. پریت هم که ویدیو ساختم در موردش توضیح دادم، جز گوهرسنگ های نیمه قیمتی است و به طلای ابلهان هم معروفه. خیلی به طلا شباهت داره و خیلی ها با طلا اشتباه میگیرن. خب این هم در مورد ژئودها. البته تعداد ژئودها زیاده، فقط خواستیم چند تا از نمونه‌های با ارزش رو توضیح بدیم. اینم نمونه‌های این گوهرها و قیمت‌های مختلف از ژئودها. خب تا ویدیو بعدی یک گوهر سنگ دیگه. بدرود.